توی این سوال یه تیر داده شده که تحت بار گسترده 1.5 کیلوپوند بر فوت قرار داره و صورت مسئله میگه اگر که تنش مجاز عمودی 24 KSI و برشی 14.5 KSI باشه، در قسمت الف میگه که سطح مقطع مناسب یا سطح مقطع اقتصادی رو برای این تیر انتخاب کنید و در قسمت ب هم میگه که اول سیگمای ام و تau ام رو و بعد هم تنش عمودی ماکسیموم رو توی محل اتصال فلنج به یا بال تیر به جان تیر مشخص کنید. خب اول بریم سراغ مشخص کردن سطح مقطع لازم برای این تیر. برای اینکه سطح مقطع لازم رو پیدا بکنیم، این بار گسترده رو تبدیل به یه بار متمرکز میکنیم. خب بار متمرکز روی مرکز سطح بار گسترده یعنی وسطش قرار میگیره، پس کل این طول هست 18 فوت، پس از سمت چپ 9 فوت فاصله داره و تا این لبه میشه 3 فوت، پس اینجا فاصله 3 فوت هست و این طرف هم 9 فوت. خب مقدار این نیرو چقدر میشه؟ میشه 1.5 کیلوپوند ضرب در طولش هم که 18 هست، 1.5 ضرب در 18 که میشه 27 کیلوپوند. پس 27 کیلوپوند این وسط داریم. حالا بریم عکس العمل تکیهگاه ها رو حساب کنیم. اینجا یه عکس العمل عمودی آر داریم و یک عکس العمل عمودی آر بی. خب میتونم رابطه گشتاور رو بنویسم. سیگما ام حول نقطه B مساوی 0 قرار میدم. حول نقطه B مساوی 0 میشه نیرو ضرب در بازو برابر با نیروی عکس العمل ضرب در بازو، یعنی 27 کیلو پوند ضرب در 3 نیروی ضرب در بازو حول B دارم گشتاور میگم، نیروی ضرب در بازو برابر با آر ضرب در بازو، یعنی برابر با آر ضرب در 9. پس آر رو میتونیم به راحتی به دست بیاریم. مقدار آر میشه 6.75 کیلو پوند. 6.75 کیلو پوند. خب این مقدار آر. برای پیدا کردن مقدار آر بی هم سیگما اف وای مساوی 0 قرار میدیم. میشه آر رو به بالا به اضافه آر بی رو به بالا بایستی بشه 27. آر رو مقدارش رو داریم 6.75، پس آر بی به دست میاد. مقدار آر بی رو هم اگر پیدا بکنیم میشه 20.25 کیلو پوند. خب حالا میتونیم دیاگرام های مربوط به نیروی برشی و گشتاور خمشی رو برای این تیر ترسیم کنیم. من خطوط موازی رو برای این تیر میکشم، یه نقطه اینجا، یه نقطه انتها و یه نقطه هم زیر تکیهگاه. این هم محل نیروی برشی V. خب از سمت چپ شروع میکنم. یه مقدار آر داریم. آر رو مقدارش داریم 6.75، پس 6.75 میام بالا. این نقطه هست 6.75 و بعدش به صورت خطی، چون بار گسترده است، به صورت خطی بایستی بیام پایین تا به این مقدار چقدر هست؟ 1.5 ضرب در 12 میشه 18 کیلو پوند. پس 18 کیلو پوند بایستی بیایم پایین. اگر 18 کیلو پوند بیایم پایین میرسیم به تقریبا این نقطه که مقدارش میشه 11 ممیز منهای 11 ممیز 25 منهای 11 ممیز 25 به مقدار 18 کیلو پوند، یعنی 1.5 ضرب در 12 اومدیم پایین 11 ممیز 25. حالا اینجا آر بی رو داریم. آر بی چقدر هست؟ 20 ممیز 25. پس 20 ممیز 25 میریم بالا میرسیم به نقطه 9 کیلو پوندی و بعد از نقطه 9 کیلو پوندی هم که به صورت خطی به خاطر بار گسترده بودن میایم پایین تا برسیم به نقطه 0. این دیاگرام نیروی برشی برای این تیر. بریم سراغ دیاگرام گشتاور خمشی، دیاگرام M برای این تیر. خب نقطه 0 اینجا هست، پس نقطه ماکسیموم رو این وسط داریم. به این شکل قاعدتا بایستی حرکت بکنیم و بعد منفی بشه و بعدش دوباره بیاد بالا.
تا برسه به نقطه صفر. مقدار ماکسیموم رو اگر بخوایم پیدا کنیم لازمه این سطح رو حساب کنیم. برای پیدا کردن این سطح لازمه که این محل حساب بشه. خب ابتدا میام این طول رو میگذارم x و بین این مثلث و این مثلث یک تالس می نویسم نسبت 6.75 6.75 به x، به این طول x برابر با نسبت این ارتفاع که هست 11.25 به 12 منهای x. کلش 12 بوده، این قسمت هم x به 12 منهای x. خب از این رابطه میتونم x رو به دست بیارم. مقدار x میشه 4.5 فوت. پس این فاصله هست 4.5. اگر این فاصله 4.5 باشه 12 منهای 4.5 میشه 7.5. این فاصله هم 7.5 فوت هست. خب پس میتونم مساحت این زیر رو حساب کنم. مساحت اینجا میشه 6.75 ضرب در 4.5 تقسیم بر 2 که میشه 15.19. پس مساحت اینجا هست 15.19. پس این نقطه ماکسیموم ما 15.19 هست. خب مساحت این قسمت رو اگر بخوام حساب کنم چی میشه؟ 7.5 ضرب در ارتفاع که هست 11.25 تقسیم بر 2. 7.5 ضرب در 11.25 تقسیم بر 2 میشه 42.19. پس این مساحت اینجا 42.19 هست که برای اینکه این نقطه رو پیدا کنم بایستی 42.19 منفی رو با 15.19 مثبت جمع بکنیم. نقطه انتهایی به دست میاد 27. پس این نقطه انتهایی پایین 27 کیلو پوند فوت هست. خب الان میتونیم مقدار تاو ماکس و مقدار ام ماکس رو پیدا کنیم. مقدار وی ماکس، نیروی ماکس قدر مطلقش توی این نقطه اتفاق میفته که مقدارش هست 11.25 و ام ماکس رو اگر بخوام پیدا بکنم ام ماکس هم این پایین هست که مقدارش هست 27 کیلو پوند فوت. زیر بنویسمش ام ماکس مقدارش هست 27 کیلو پوند فوت. اگر بخوام همین رو تبدیل بکنم به کیلو پوند اینچ میشه 27 ضرب در 12 که میشه مقدارش 324 کیلو پوند اینچ. خب پس مقدار ام ماکس رو به دست آوردیم. خب حالا میریم سراغ پیدا کردن سطح مقطع مناسب. میدونیم که رابطه خمش ما که معمولا غالب هست توی تیرها سیگما برابر با MCIO. ما برای اینکه تیر رو انتخاب بکنیم سطح مقطع مناسب رو میدونیم که تنش مجاز عمودی توی این تیر هست 24 KSI. پس من میام به این شکل عمل میکنم، میگم نسبت C به I برابر با نسبت I به C برابر با نسبت I به C برابر با M تقسیم بر سیگما. نسبت I به C رو با I به C رو با S نشون میدن. خب برابر با M گشتاور ماکس رو به دست آوردیم 324 این عدد اینجا. پس مقدارش رو داریم 324 تقسیم بر سیگما. سیگما رو چقدر داشتیم؟ سیگما رو داشتیم 24 KSI. خب مقدار S به دست میاد 13.5. مقدار IC یا مقدار S به دست میاد 13.5 اینچ به توان 3. خب مقدار S رو داریم. حالا با این مقدار S میریم توی جدول ببینیم کدوم یکی از این سطح مقطع ها به درد ما میخوره. خب 13.5 مقدار S رو SX رو اینجا داریم. 13.5 کجا هست؟ ما میتونیم بیایم این سطح مقطع رو انتخاب کنیم. این سطح مقطع رو انتخاب کنیم. بین این دو تا سطح مقطع پایینی مساحت کوچکتری داره. پس از لحاظ اقتصادی بهترین سطح مقطع این سطح مقطع آخر هست.
پس انتخاب ما برای قسمت الف میشه انتخاب سطح مقطع W 10 ضرب در 15. این انتخاب ما در قسمت الف هست یا جواب مسئله. خب اگر که ما این سطح مقطع رو انتخاب کنیم، اطلاعات رو از روی این سطح مقطع بنویسم. با انتخاب این سطح مقطع، چون حالا میخوایم بریم سراغ قسمت ب، با انتخاب این سطح مقطع میبینیم که ابعاد اندازه اولا مساحت خب 4.41 هست، دی یا ارتفاع 10 هست، دی توی شکل مشخص ارتفاع، پس این بعد هست 10. دیگه چی داریم؟ اعدادی که داریم به این شکل هست، 4 BF هست، عرض رو داریم، پس عرض اینجا هم هست 4 تا. دیگه TF ضخامت بال هست، پس ضخامت بال رو داریم 27 صدم، این فاصله 27 صدم. ضخامت جان رو داریم 23 صدم، این فاصله 23 صدم هست. و آی X رو هم داریم، مقدارش رو چقدر؟ 68.9 اینچ به توان 4. خب حالا برای این سطح مقطع میتونم برم مقدار تنش‌های برشی و تنش‌های عمودی رو پیدا کنم. مقدار تنش برشی برای یک تیر تقریبا میشه نیروی ماکسیموم تقسیم بر ارتفاع ضرب در ضخامت، یعنی مساحتی به این اندازه. خب میشه چی؟ میشه نیروی ماکسیموم رو که به دست آوردیم چقدر؟ نیروی ماکسیموم 11.25 صدم KSI هست. خب پس نیروی ماکسیموم میشه 11.25 صدم. ارتفاع رو داریم 10، TW یا ضخامت رو داریم 23 صدم و میتونیم تنش برشی ماکس رو به صورت تقریبی به دست بریم، میشه 4.9 KSI. برای سیگما خب ما قرار شد این نقطه رو پیدا بکنیم، نقطه اتصال جان به بال. برای سیگما از رابطه MC استفاده میکنیم. گشتاور رو مقدارش رو داریم، چقدر؟ مقدار گشتاور 324 کیلو پونز اینچ بوده، پس اممون میشه 324 ضرب در سی. فاصله، خب فاصله تا تار خنثی چقدر هست؟ فاصله تار خنثی میشه نصف 10 که میشه 5 منهای 27 صدم، پس میشه ضرب در 5 منهای 27 صدم تقسیم بر آی. مومنت اینرسی رو هم به دست آوردیم 68.9. خب مقدار سیگمای ام به دست میاد 22 KSI. خب الان المانی که داریم توی نقطه محل اتصال جان به بال، این المان به این شکل هست. یک المان داریم که تحت تنش کششی قرار میگیره به مقدار 22 KSI و یک تنش برشی هم روش هست به مقدار 4.9. خب برای این المان میتونیم بیایم و سیگمای اوریج رو پیدا بکنیم. سیگمای اوریج میشه سیگمای x به اضافه سیگمای y دوم. سیگمای x رو نداریم، فقط سیگمای y هست، پس 22 دوم میشه 11. سیگمای y رو فقط 22 داریم، پس سیگمای اوریج به دست میاد. اگر بخوام شعاع دایره مون رو پیدا کنم براش، رادیکال سیگمای x منهای سیگمای y دوم به توان 2 به اضافه تau xy به توان 2 شعاع دایره مون رو به من میده. پس رادیکال سیگمای x رو ندارم، سیگمای y میشه منهای 22 دوم به توان 2 به اضافه تau رو هم مقدارش رو داریم 4.9 به اضافه 4.9 به توان 2. خب میتونیم مقدار R رو هم به دست بیاریم. مقدار R رو اگر حساب بکنیم میشه 12.05. خب میتونیم حالا سیگمای ماکس رو پیدا بکنیم. سیگمای ماکس هست سیگمای اوریج به اضافه R. سیگمای اوریج رو داریم 11. سیگمای R رو شعاع دایره رو هم داریم 12.05. پس در مجموع سیگمای ماکس میشه 23.05 صدم KSI. تنش عمودی ماکسیموم رو برای این تیر به دست آوردیم.